سلام دوستای گلم، امیدوارم که عالی باشید. امروز اومدم بازار گل مشهد که زیبایی بی‌نظیری رو میتونید در این بازار ببینید. پس با من همراه باشید. بازار گل مشهد بزرگترین بازار گل شرق کشوره که در اون انواع گل‌های طبیعی و مصنوعی، محصولات باغبانی، گلدان، دکوریجات و محصولات تزئینی چه به صورت عمده و چه به صورت تک فروشی برای مصرف کنندگان به فروش میرسه و بیشتر بنکداران گل در این بازار هستند. یه رزار بیا دل خورم ازش بخوام جذابیت این بازار بزرگ اینه که در کنار تنوع جنس اینقدر مغازه زیاده که در کنار فروش بنکداری فروش به صورت جزئی برای مصرف کنندگان هم دارن و خب این مسئله باعث شده که این بازار همیشه مورد استقبال مردم قرار بگیره. تعدادش کم باشه فقط طولش زیاد باشه.
ممنونم که همراه من بودید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. خوشحال میشم نظرات خودتون رو برام کامنت کنید و با لایک کردن از من حمایت کنید. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.